طی کنفرانس مطبوعاتی شماری از باشندگان کشور دولت چین را متهم به نقض حقوق بشر کرد. این کنفرانس مطبوعاتی از سوی مؤسسه خدمات بشری و اجتماعی صدقه در بلخ برگزار گردید. دفتر مؤسسه البته خدماتی بشری و اجتماعی صدقه دفترنده البته جمله نشمز شو سبب چونکه دنیا بتون دنیا را بگم همه بیلیار هیچ کمن پوشیده یا نیمه یا که نامعلوم یا همه معلوم که چین کشوره یا چین دولت مسلمانların üstüne در حالی که مسلمانların görüp duruşu زندگی اتیان جایları 1.7 milyon kilometre murabba zindagi tuyorlar. Yani Çin'in baştan bir mülkünü iyilap durumlar. Şu anda da şunca mantıkanı ya şunca mahalleni iyilap duran adamların üstüne bu Çin devleti zulmü teşebbüt edibedir. Şunun için باید مسلمان سیستم çıkarsa. در این کنفرانس شمار از سخنرانان از جنایات غیر بشری دولت چین در برابر ترکستان شرقی یادآوری نموده چنین میگوید: هدف از جمع آمدن ما در اینجا همین است که تقبیح کردن اعمال غیر انسانی، غیر اسلامی، غیر بشری دولت چین هست که بالای مسلمان‌های اویغور تحمیل می‌کند. از سوی دیگر آنها تاکید می‌کنند که سازمان ملل متحد باید از حقوق انسانی شمار از باشندگان ترکستان شرقی و اویغورها اقدامات جدی کند. همچنان آنها هشدار می‌دهند در صورت که سازمان ملل به حقوق اویغورها رسیدگی نکند، تمام مسلمانان جهان و به خصوص مسلمانان کشور اعتراضات را اندازی خواهند کرد. ما که در اینجا جمع شدیم یک نشانی از حالت خود را، انزجار خود را و نارضایتی خود را برای جهانیان آشکار می سازیم و اعلان می کنیم همه کسانی که امروز نامش را به نام ملل متحد ناماندن یا یونوما یا حقوق بشری در جهان که کار می کنند از آنها ما اشد التماس داریم که دست ظلم چینی ها را از بالای اویغورها چه بکنه؟ کوتاه بسازه. اونها را وقت ندیگه که از حد بالاتر بالای ملت مسلمان اویغور ظلم و تجاوز بکنه. اگر این ظلم و تجاوز ادامه پیدا بکنه ملت مسلمان در افغانستان آرام ششته نمیتواند. Within the constants, the China General Maxim of law, millions of people who are not guilty of any crime and who are not convicted or put in the internment camps on charges of discrimination, extremism and terror. This law consists of principle of preventing the crime in the advance, which disregards the presumption and innocence. دولت چین از ماه اول اپریل سال 2017 بدین سو بازداشت‌های سیستماتیک را در ترکستان شرقی آغاز کرده است، اما در همین حال کشورهای جهان به ویژه ایالات متحده آمریکا، کانادا و هلند نقض حقوق را به عنوان نسل‌کشی به رسمیت می‌شناسد. به همین جهت همه سال در اول اپریل اعتراضات گسترده و کنفرانس‌های مطبوعاتی در سراسر جهان در برابر این جنایات غیر بشری دولت چین برگزار می‌گردد.